گندم، برنج، نخودچی. فکر میکردی با آرد این ستا بشه حلوایی به این خوشمزگی درست کرد؟ سلام، من غزالم. امروز میخوایم با هم حلوای 3 آرد مجلسی درست کنیم. بریم با هم درستش کنیم. بچه ها اول باید شهدش رو آماده کنیم. من آب رو میریزم، بعد شکر، میزان همه موادم توی کپشن بهتون میگم. خب نصف پیمونه گلاب بهش اضافه میکنم، یه مقدارم زعفرون و پودر هل. خب فقط نکته‌ای که هست، من اصلا این شهد نیاز به جوشیدن نداره، فقط هم بزنیم با شعله متوسط تا شکرش حل بشه، در همین حد کافیه. بعد که شکر حل شد زیرش رو خاموش کنید، اجازه بدید خنک بشه. خب بچه ها در همین حد کافیه. وقتی شکر حل بشه زیرش رو خاموش میکنم، اجازه میدم که شربتم خنک بشه. حالا میرم برای تفت دادن آردا. خب برای آرد اول آرد سفیدمون رو میریزیم توی تابه و شروع میکنیم 10 دقیقه آردمون رو تفت میدیم. حرارتتون هم سعی کنید متوسط باشه که آرد نسوزه ولی کاملا خامیش در بیاد و تغییر رنگ بده. خب الان همونطور که میبینین رنگ آردمون تغییر کرده و از خامی در اومده. حالا آرد برنجمون رو، من همه این آردا رو از قبل الک کردم، آردتون رو حتما الک بکنین. آرد برنج رو اضافه میکنم و دوباره هم میزنم، تفتش میدم تا یه مقدار خیلی کم تغییر رنگ بده. اصلا شعلتون زیاد نباشه که آرد یه وقت نسوزه. خب بعد از چند دقیقه که آرد برنج رو هم تفت دادین، حالا آرد نخودچی رو که از قبل الکش کردم بهش اضافه میکنم. بعد حدوداً 5 دقیقه تفت بخوره کافیه. خب بچه ها آردا که هم خورد و کاملا تغییر رنگ داد و دیگه خامی نموند، حالا من روغن و کره رو اضافه میکنم بهش. بعد از اینکه روغن و کره رو اضافه کردیم، تا جایی که دوست دارین تغییر رنگ بده یا حلواتون تیره تر بشه، اینا رو با هم دیگه هم بزنین. خب بچه ها من چون نمیخوام حلوام خیلی تیره بشه، برای همین در همین حد هم زدن کافیه. فقط نکته دیگه ای که این حلوا داره به نسبت حلواهای دیگه اینه که باید الان که دیگه نمیخوام هم بزنم زیر آردو خاموش کنم. اجازه میدم که آرد از داغی بیفته کامل، شهدمم کامل خنک بشه و بعد اضافه میکنم. خب بچه حالا من گذاشتم آردم از داغی افتاده، شربتم هم کاملا خنک شده. الان شربت رو توی 2 مرحله به آردم اضافه میکنم.
شروع میکنم هم زدن. خب الان دیگه زیرش رو روشن میکنم تا هم میزنم تا حلوام جمع بشه. اینطوری هم زدن رو ادامه بدیم بچه ها تا حلواتون کم کم جمع بشه. خب دیگه به اینجا که رسید حلوا جمع شد، خب دیگه وقت گهواره کردن حلواست. اینطوری حلوا رو تابتون رو به طرفین به این صورت تاب بدین تا حلواتون گهواره بشه. گهواره کردن حلوا به کیفیتش خیلی کمک میکنه. همونطور که میبینی حلوامون خیلی راحت جمع شد. خب الان دیگه تا هنوز گرمه میتونید توی دیس یا سینی هر ظرفی که میخواین به شکل بدین اون رو سروش کنین. گندم، برنج، نخودچی. فکر میکردی با آرد این ستا بشه حلوایی به این خوشمزگی درست کرد؟ بریم با هم درستش کنیم. این دستم خیلی بلا تکلیف. بریم با هم درستش کنیم. برای مراسماتون ازش استفاده کنه. سطل آشغال؟ نه.